اون ازدواج کرده. اون ازدواج کرده. نمیتونه همچین چیزی رو تحمل کنه. ما هم نمیتونیم تحمل کنیم مامان. شما واقعا فکر میکردید همچین اتفاقی بیفته؟ نه، ولی از بیقراری تعلل میترسم. الان میخواد چی کار کنه؟ ببخشید ساعت 7 شده. ای بابا چجوری بیدارش کنم؟ افضل، آقا افضل، ساعت 7 شده. نمیخواین بیدارشین؟ نظر بخوابم. دیشب دیر خوابیدم ترلم. میشه بپرسم صبح چه ساعتی بیدار میشی؟ واسه پرسیدن این سوال منو بیدار کردی. ببخشید. خب دیروز بعد نماز صبح رفتی و منم نمیدونستم کی بیدار میشی و سر کار میری. معمولا ساعت 10-11 بیدار میشم. دیروز کار اورژانسی داشتم، زود رفتم. باشه، بس الان بخواب، بعداً بیدارت میکنم. نه، بیدار شدم دیگه. داری گریه میکنی؟ نه، راستش فقط میخواستم بگم اسمم فاطمه است. آه.